رتل وزيد من منهل القرآن واقرأ وحرك نشوة الإيمان وعي القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزيد من منهل القرآن واقرأ وحرك نشوة الإيمان وعي القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. بنابراین عزیزان من گوش اندازه معراج تماشا کنیم. برای آن تاکید میگوییم مسئله عقیده است. شاید یک کس شما را درباره معراج میپرسه از روی نادانی تا میگه دروغ است، والله میشه کافر، میشه زناتان طلاق، میشه از ایمان جدا. خداوند عذر قبول نمیکنه. شما فردا در پیشگاه خدا نمیتونه بگه که من نفهمیدم و ندانستم. اینو خدا قبول نمیکند از ما. هر مسلمان وظیفه دار جستجو کنه یا به احکام دینش از خود جدا کنن. الان اگر یگان توی رقص و بازی میشد در اینجا میکروفون ممکن بود تا ساعت 3 شب میزدن کسی کار نداشت، اما به خاطر قرآن و حدیث رسول اکرم اجازه نیست رادیو مونن. این است دموکراتیا، این است آزادی. اینش هم برن خبر به پرزیدنت رساندن. از همه شما خواهش میکنم که همتان در خانه ها نوار معراج داره. در جمعه هایی که سالهای پیش ما صحبت داشتیم، اگر نداشته باشه در سایت اینترنتی ما درایه، خصوصا موضوع معراج گیره گوش کنه تا اینکه عقیده شما در باب معراج مستحکم شود. و بازم میگم امروز دشمنای اسلام بسیار حرکت دارن شما را و فرزندای شما را از اسلام جدا کنن، از پیغمبرتان جدا کنن، از قرآن جدا کنن. الان اگر یگان توی رقص و بازی میشد در اینجا میکروفون ممکن بود تا ساعت 3 شب میزدن کسی کار نداشت، اما به خاطر قرآن و حدیث رسول اکرم اجازه نیست رادیو مونن. این است دموکراتیا، این است آزادی. اینش هم برن خبر به پرزیدنت رساندن. بنابراین عزیزان من گوش اندازه معراج تماشا کنیم. برای آن تاکید میگوییم مسئله عقیده است. شاید یک کس شما را درباره معراج میپرسه از روی نادانی تا میگه دروغ است، والله میشه کافر، میشه زناتان طلاق، میشه از ایمان جدا. خداوند عذر قبول نمیکنه. شما فردا در پیشگاه خدا نمیتونه بگه که من نفهمیدم و ندانستم. اینو خدا قبول نمیکند از ما. هر مسلمان وظیفه دار جستجو کنه یا به احکام دینش از خود کنه. بنابراین سایت ما در الحمدلله در باب معراج من چند سال پای در پای صحبت مفصل دارم. ایشان مولا محمود جان داره. همون یک بار بچه ها تانقیدی گوش کنه. والله من غمی مسلمانی تا نمیخورم و الا همه شما هم که دوزخ روه به خدا زیان نمیرسه. خدا به حضرت موسی گفت که ای موسی این تکفروا انتم و من فی الارض جمیعا فان الله لغنی حمید. ای موسی اگر با تمامی بنی اسرائیل تو کافر شوی هم به من زیان نمیرسه. ما هم امت محمدی هممانم کافر شویم به خدا زیان نمیرسه. لیکن باید ما بیدار شویم. ما باید دین ما نشناسیم، عقیده ما ندانیم که پگه آتش دوزخ ما طاقت نداریم. والله این کامل بگزاده ها ناتوگری میگویند. زنده شدن هست، جواب دادن هست. او خدای حکیمه که این عالم با این عظمت آفرید، خیال میکنه که کامل زنده نمیکنه. خیال میکنه که اینا رو بازیچه آفرید. یک حکومت ضعیف و ناتوان یگان چیز بیهوده نمی آفرو، یا سیمنزوات بیهوده نمی آفره. خدا این موجودات و این بشریت به هیچ آفرید. از اینها یگان غرض نداره. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. بنابر معراج گوش کنه. سعد بزرگوار
خدا رحمت کنه در بستانشان می‌فرمایند شب برنشست از فلک درگذشت. تمام کلاسیک های ما، چه سعدی و چه جامی و چه احمد دانش و چه رودکی و فردوسی، همش معراج رسول اکرم بیان کرده هستند در آثارشان. ایها الانسان ما غرک بربک الکریم الذي خلقك فسواك فعدلك فی ای صورت ما شاء رکبک. خدا به انسانهای متکبر و مغرور و کافر خطاب میکنه. ای انسان مغرور، چی تو را فریب داد که از خدای خود دور شد ایستادی؟ همون خدایی که تو را از دو قطره آب نقاشی کرد و صورت کشید کرد و زیبا کرد و تو به دنیا آورد. اگر میخواست صورت سگ میکرد، اگر میخواست مثل اون کودک که دیده در ارژانتین تولد شد در گزیتا ها برآمدن، یک تن دو سرود میکرد، از دست تو چی میآمد؟ صورت زیبا داد، کاش چشم سیاه داد. فی ای صورت ما شاء رکبه. شما این خدا رو با نمیشناسید، شما با این خدای خود جنگ اعلان کردی. خدا قرآن رو گفتی صدا اینا. وقتی که به دنیا آمد باید اول نام همون خدا را شنوه. الله اکبر. گفتی سعدی بزرگوار دهد نطفه را صورت چون پری، کی کرده است در آب صورتگری. یا الله، آب در نقاشی کاری هر کس نیست، الله هست. الله هست، خدا هست که دو قطره آب در رحم خردکه که مادر، در اون جایی که نه چراغ است و نه پروژکتور، در اون جایی که نه پرده سفید است و نه کاغذ سفید، نه روشکه است و نه قلم، نه پلمستر، صورت کشش میکنه. چشم در جای خودش، کاش در جای خودش، گوش در جای خودش، دهان در جای خودش. یا الله، یک تش ناتوبری نمیبیا. رسام ها برای یه رسم کشیدن 10 بار ورقش میدارانه به پرتا باید تشخیص رو میبرو. یا الله، دهد نطفه را صورت چون پری، کی کردست و بر آب صورتگری. بنابر باید نام این خدا را شنوه. الله اکبر. فایده از آن عزیزان من این است که پیغمبر خدا میگویند کودک نوزاد و وقتی که تولد شد در گوشش از آن گویم از ضرر جنها ایمن میمونه. امروز کسلی های روحی ببینید سر تا سر قریب جمهوری ما فرا گرفته است. هر روز یک دو تا دیوانه مسجد ما میبیا. برای خاطر چیز؟ برای خاطر اینه که اذان از خانه های مسلمان ها گم شد. اذان در گوش نوزادهای و در تولدخانه تولد میشد. اول کلمه که بشنو یافت وای متعذبانی خواهرای شفقت. اذان نیست. با کشمه کسلی چی روحی، با میشه کسلی دیوانه، با میشه کسلی جنوره، با میشه کسلی پریپاتکا. این است. منه که امروز ای مسیطا هم اذانا منو من کردیان. پگه صاحب اذان پیش دی چی میگوی من کننده؟ خدا پگه اینا رو میپرده که چو صدای منه الله اکبر من کردی چی میگوی؟ من نمیدانم اینا چی میگفت باشد. تا پیش یک حاکمایی که مثل خوشان یک انسانی ضعیفن جواب دادن دهنشان پیش نمیره. در پیشگاه خالق آسمان و زمین چی میگفت باشد من نمیفهمم. هر پدر و مادره که بچهش قرآن خوان بکنه، دخترش قرآن خوان بکنه، خداوند روز قیامت بر سر او تاج میگذاره که از دردانه های او نور آفتاب خیره میشه. اون تاجایی که در سر پادشاهی الیزابت بریتانیا میبینیم، ملکه بریتانیا، او تاج چه قیمت داره؟ رسول اکرم ده یک خردترین سنگچه او تاج آفتاب و نور خیره میکنه. این برای پدر و مادره که بچه‌ش قرآن خوان. البته قرآن خوان کردن بچه ها قومای عزیز برای خاطر ملا شدن نیست. ملا شوی کاری آسان نیست. ملا شدن خیلی زحمت میکشه. خوشا به حال پدر و مادره که فرزنداش اهل علم شود. لیکن شما قرآن خوان کنه به خاطر مسلمان شدن.
قرآن خوان کنه به خاطر خدمت خودتان کردن. فرزند قرآن خوان پدر و مادرش حقارت نمیکنه. فرزند قرآن خوان پدر و مادرش نمیرنجانه. فرزند قرآن خوان پیش پدر و مادر راستا میخیزه. فرزند قرآن خوان پدر و مادر که بیمار شد برده در به صاحب خانه نمیپرتا، بالاش نمیشینه، بیمار بینیش میکنه. من یا مولا ابوبکر میدانم بچی اما چی اب نظر من دادا آچیش چونگل تربیه کردن، نگذاشتن در پاشان خار زنن، نگذاشتن در بدنشان چنگ شینه تا مردنشانه، مثل خدمتگار در قوتشان راستا بودن. اگر دیگه بچه میبود در به صاحب خانه به پرچه میرفت ایران کاندنی، برای خاطر پدر و مادرش هیچ جا نرفت دعاش گرفت. این از ثمره قرآن. والله اگر ما از قرآن جدا شویم نمیدانم آینده ما و شما چه. خوب معلوم است آینده ما چی بشه، آینده غرب. ببینید به صاحب خانه زیاد ساختیان همون جست جای من و شما دیگر. بنا با بچه هاتان قرآن خوان کنید.